این پادکست صبح بخیر من و تو بامداد شنبه 31 خرداد 1404 21 ماه میلادی ژوئن است. خوش آمدید. خوش آمدید به این برنامه خبری. حملات هوایی به نقاط مختلف کشور شب گذشته هم ادامه داشته. به گزارش رسانه‌های حکومتی از جمله تأسیسات هسته‌ای اصفهان مورد هدف قرار گرفته. به این خبر و همینطور به گزارش‌ها از شیراز، تهران، قم به ویژه خواهیم پرداخت. همینطور برای شما خواهیم گفت که به یک پایگاه نظامی سپاه پاسداران در شیراز حمله شده. در ادامه گزارش‌ها از تلاش جمهوری اسلامی خواهیم شنید که میگوید تلاش میکند که دیپلماسی را باز بگذارد. از جمله به سفر عباس عراقچی به استانبول هم برای شما خواهیم گفت. همه اینها و بیشتر در این برنامه. هفته دیگری آغاز شده در ایران. بینندگان و شنوندگان گرامی، امیدوارم که اگر در ایران هستید با توجه به شرایط موجود، اومدم بگم امیدوارم هفته بسیار خوبی داشته باشید که بر حسب عادت من این رو همیشه میگم. باز هم امیدوارم هفته بسیار خوبی داشته باشید تا اونجایی که میتونید سالم باشید، سلامت باشید. در غرب هم آخر هفته آغاز شده. امیدوارم با توجه به قطع بودن ارتباطات با داخل ایران، اگر بستگان و خانواده و دوستان شما در ایران هستند به گونه‌ای ازشون اطلاع بگیرید و حال احوالتون خوب باشه. ارتش اسرائیل اعلام کرده که حملات رو ادامه داده و شب گذشته این حملات از جمله به نقاط مرکزی، جنوبی و همینطور در تهران ادامه داشته. حملات هوایی آنطور که رسانه‌های حکومت گفتند، جنگنده های اسرائیلی در کرج و غرب تهران دیده شدند و همینطور پدافندهای هوایی در مناطق غربی و شرقی و همینطور مرکز پایتخت گزارش شده. به گزارش رسانه‌های داخلی در پی حمله هوایی اسرائیل به ساختمانی در منطقه سالاریه قم 2 نفر کشته شدند. همزمان منابع خبری، بله، تصاویری که می‌بینید رو اولا نگاه کنیم. مورد اصابت قرار گرفته و طبقات پایینی ظاهرا سالم هستن. انقدر سالم که یکی از همسایه‌ها ظاهرا تازه از خواب بیدار شده و چراغ رو روشن میکنه. اصلا این صحنه ها به قول فرنگی ها سورئال یا اصلا فرای عادی هستند. رسانه‌های داخلی همینطور از حملات سنگین به پایگاه موشکی سپاه پاسداران در شیراز خبر دادند. همین رسانه‌ها گفتند که انفجاری مهیب در محدوده تأسیسات هسته‌ای اصفهان در جنوب شرق این استان رخ داده. گزارش‌ها حاکی است که حملات سنگین هوایی برای ساعت‌ها ادامه داشته. تصویری که مشاهده می‌کنید بامداد امروز از اصفهان برای ما فرستاده شده که نشان می‌دهد اگر که نگاه بکنید در افق رو دود رو. اکبر صالحی، معاون امنیتی استاندار اصفهان، گفته در اوایل صبح شنبه چند نقطه از اصفهان از جمله سایت هسته‌ای هدف حمله قرار گرفته. آقای صالحی گفته هیچ گونه نشت موادی صورت نگرفته. این مقام حکومتی گفته که در حملات بامداد امروز پالایشگاه اصفهان هدف حمله نبوده. به گفته این مقام استانداری اصفهان، برخی مناطق در شهرستان‌های اصفهان، مبارکه و شهرضا هدف حمله امروز صبح قرار گرفتند. آقای صالحی افزوده فعلا گزارشی در مورد تلفات جانی این حمله منتشر نشده. همونطور که گفتم بر اساس گزارش‌ها موجی از حملات همینطور در غرب ایران انجام شده. ارتش اسرائیل این حملات رو تایید کرده. همینطور ارتش اسرائیل در بیانیه‌ای که شب گذشته منتشر کرده گفته در حمله هوایی امینپور جودکی، فرمانده دوم تیپ پهپادی نیروی هوافضای سپاه پاسداران هدف قرار گرفته. در بیانیه‌ای که منتشر کرده ارتش اسرائیل، جودکی مسئول اجرای صدها حمله پهپادی از منطقه اهواز به سوی خاک اسرائیل معرفی شده که پس از کشته شدن طاهرپور، فرمانده ستاد پهپادی سپاه در 23 خرداد، به چهره کلیدی در هدایت عملیات‌های پهپادی جمهوری اسلامی تبدیل شده. به گفته ارتش اسرائیل این حمله بخشی از مجموعه عملیات‌های اسرائیل برای از کار انداختن زیرساخت‌های پهپادی و موشکی حکومت اسلامی است.
رئیس پلیس اطلاعات و امنیت عمومی استان قم اعلام کرده 22 نفر به ظن ارتباط با سرویس‌های جاسوسی اسرائیل، تشویش اذهان عمومی و همینطور حمایت از اسرائیل در این استان شناسایی و بازداشت شدند. این بازداشت‌ها به دنبال آغاز درگیری‌های اخیر میان اسرائیل و جمهوری اسلامی بالا گرفته است. در همین حال گزارش‌ها از برقراری پست‌های ایست و بازرسی در سراسر ایران حکایت می‌کنند. شب گذشته مسعود مصدق، جانشین فرماندهی انتظامی تهران، در گزارشی از مردم تقدیر و تشکر کرد که با برادران پاسدار و ایست‌های بازرسی همکاری می‌کنند. تماشا کنید این گفتگوی اوست با تلویزیون حکومت. در یگانهای ویژه فراجا به طور 24 ساعته در سراسر کشور مسئول تامین امنیت شهرها هستند و همه بخش‌ها و به شما ملت قهرمان قول می‌دهیم در آرامش کامل، در صحت و سلامت و برقراری یک امنیت پایدار از هیچ کوششی دریغ نکنیم. و یک توصیه هم دارم، انشالله در سطح شهرها که تردد میکنید همکاران عزیز من گاهن ایست و بازرسی دارن، گاهن بررسی میکنن به جهت جلوگیری از ناامنی. صبوری کنید تا انشالله با پیروزی شما ملت قهرمان کشور عزیزمان این حمله ددمنشانه هم با پیروزی ما ختم به خیر شد انشالله. بله، آنچه که دیدید مسعود مصدق بود، فرمانده انتظامی تهران. شب گذشته یک خبری آمد عجیب و غریب. تلویزیون حکومت یک گفتگوی مفصلی داشت با حسین طائب، یکی از بدنامترین نیروهای امنیتی و اطلاعاتی، چهره‌های امنیتی حکومت، و این گفتگو از اون گفتگوهای مفصلی بود. طائب اصولاً گفتگو نمیکنه، مصاحبه نمیکنه، بسیار کم از اون صدا و تصویر وجود داره، ولی گفتگوی دیشب گفتگوی عجیب و غریب و طولانی بود. به محض اینکه این گفتگو تمام شد، خبرگزاری‌های رسمی حکومتی مثل ایرنا که خبرگزاری رسمی دولت هست و بعد ایسنا گزارش کردن که او کشته شده. بله، دارید می‌بینید که در تلگرام خبرگزاری ایسنا آمده که حجت الاسلام حسین طائب شهید شد. این گزارش ها رو خود ایسنا و ایرنا تکذیب نکردن، اما خبرگزاری حکومتی تصنیم گزارشی منتشر کرد و گفت که این خبر صحت نداره. به هر حال هنوز مشخص نیست این آقای طائب کجا هست و این شیوه جمهوری اسلامی هست، خبرها رو میدن و نمیدن و به هر حال همینطور فرمانده بوده که اینها از دست دادن و طبیعی هستش که بخوان پنهان بکنن این امنیتی ترین چهره رو که اگر این اتفاق افتاده باشه بلافاصله بعد از یک مصاحبه تلویزیونی اوج شکست اطلاعاتی حکومت میتونه حساب بشه. به هر حال این آقا دیشب مصاحبه کرد و از سیاست‌ها و تکنیک‌ها و تاکتیک‌های حکومت گفت و تحلیل خودش رو ارائه داد که یادمون باشه این چهرهایی هستن که شغلشون تحلیل کردن بوده در نظام و اگر که ما به جایی رسیدیم که امروز رسیدیم ناشی از تحلیل‌های همینا بوده. تحلیل این آقا رو گوش کنید در مورد احتمال حمله نظامی آمریکا به ایران. فرقی که الان داریم با اون موقع، مگه الان همه بجز یک نوع هواپیما و بمب شکنهای عمق چیز فرقی دیگه در اسرائیل نداره؟ این میخواد بیاد عملیات بکنه دیگه، پس او یه پله میخواد کلاس تسلیحاتش رو ببره بالاتر. اما در مقابل چه اتفاق میفته؟ ما در واقع کتابچه اهدافمون گسترش پیدا میکنه. جنگ ما جنگ دور نیست، حتی از رژیم صهیونی الان نزدیک‌تر، خیلی نزدیک میشیم. یگانه هایی که وارد جنگ میشن با یگانه هایی که در فقط با اسرائیل، ما از دور میتونیم با اسرائیل بجنگیم، اما در اینجا شرایط عوض میشه، یک محیط جدید میشه. لذا ما در نیروی مسلح کلاس جنگ اسرائیل یک برنامه داره، جنگ آمریکا یه برنامه دیگه داره. یگانه‌های خاص خودش امریکا داره. اینجا خاک نداره، امریکا پایگاه داره و چند تا ناو. بله پایگاه داره، اما تو این پایگاهش آدم داره. اینجا این نیستش که ما حالا نمیتونیم مدل جنگ رو بگیم، یعنی در واقع ملت شریف ما هم میدونن که بازی جنگ با آمریکا رو تمرین کردیم، سالها رو این کار کردیم که اگر یه روزی مورد هدف قرار بگیریم چگونه بازی جنگ با آمریکا داریم. شهید سلامی شاد. بله، آنچه که دیدید اظهارات حسین طائب بود که نمیدونیم زنده است یا مرد. او از یکی از امنیتی ترین چهره‌های حکومت اسلامی هستش.
شهبانوی ایران فرح پهلوی در پیامی به مردم ایران که از طریق شبکه‌های اجتماعی او منتشر شده نوشته: هم میهنان عزیزم، در این روزهای تاریک و ناگوار دل من با دلهای شماست. شهبانو فرح پهلوی نوشتند: دردتان را احساس میکنم، شجاعتتان را میستایم و به روح بزرگ و استوار ملتمان ایمان دارم. در حالی که سایه جنگ بر سرزمینمان افتاده، میخواهم بدانید که تنها نیستید. نیروی ما در اتحادمان، در تاریخ پرشکوهمان و در اراده شکست ناپذیرمان نهفته است. شهبانو فرح پهلوی می نویسد: ایران سرزمینی که بارها از آزمونهای سخت عبور کرده، هر بار با عزت و شکوهی بیشتر برخاسته است. بیایید در این روزهای دشوار عشقمان را به یکدیگر حفظ کنیم. از بیگناهان محافظت کنیم و شعله‌های امید را در دل خانه‌هایمان روشن نگاه داریم. باشد که صلح به زودی بازگردد و آینده‌ای روشن‌تر از گذشته برای ایران عزیز رقم بخورد. من همیشه در کنار شما هستم. به امید پیروزی نور بر تاریکی و آزادی ایران زمین. پیام شهبانو فرح پهلوی رو براتون خوندم که منتشر شده. این دومین جنگی است که شهبانو در بیرون از ایران نظاره میکنن. جنگ ایران عراق هم فکر میکنم هولناکتر یا هولناکترین بود، شاید چون طولانی ترین بود. به هر حال سکای نیوز، خبرگزاری بریتانیای سکای نیوز گزارش کرده که در روزهای اخیر ده‌ها هواپیمای نظامی ایالات متحده آمریکا از خاک بریتانیا عبور کرده، در حالی که دونالد ترامپ در حال بررسی گزینه‌های حمله به ایران است. بین 16 تا 19 ماه ژوئن پرواز نظامی از جمله هواپیماهای ترابری C-17 و C-130 تانکرهای سوخترسان و هواپیماهای شناسایی در فرودگاه‌های متعدد در گلاسکو و شرق انگلستان ثبت شده. منابع نظامی از اعزام جنگنده‌های F-22 و F-35 به منطقه خبر دادن، نشانه از یک نمایش قدرت که می‌تواند از حمایت لوجستیکی تا حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی با بمب‌های سنگرشکن باشد. به هر حال آقای ترامپ گفته است که این تصمیم رو هنوز نگرفته و این تصمیم رو تا 2 هفته دیگر خواهد گرفت که آیا به این جنگ اضافه بشود یا نه. خواندم که امروز هم قرار هست جلسه شورای امنیت تشکیل شود. دیروز آقای ترامپ یک گفتگویی انجام داده بود با خبرنگاران و از او از جمله سوال پرسیدند در مورد اینکه آیا آنطور که عباس عراقچی دیروز گفته است امکان متوقف کردن جنگ، آتش بس و سرگیری مذاکرات وجود دارد یا نه. اگر حرف آقای ترامپ حاضر باشه که دیروز گفته، میتونیم با هم تماشاش بکنیم. Mr. President, the Iranian foreign minister this afternoon said if the U.S. is serious about negotiations, that you would call up Israel and request that they stop their airstrikes. Will you make that request? Well, I think it's very hard to make that request right now. If somebody's winning, it's a little bit harder to do than if somebody's losing. But we're ready, willing, and able, and we've been speaking to Iran, and we'll see what happens. اظهارات آقای ترامپ بود. همونطور که میدونیم عباس عراقچی روز گذشته به ژنو سفر کرد. اولا در شورای امنیت سازمان ملل در ژنو سخنرانی کرد و بعد با همتایان اروپایی خودش، بریتانیایی، فرانسوی و آلمانی دیدار کرد و همینطور مقامات دیگر اروپایی. عباس عراقچی آنطور که مقامات اروپایی گفتند، گزارش شده بود که رویترز گزارش کرده بود که جلسه بسیار سختی بوده. نشستی بوده که اول با تنش آغاز شده، بعد یک استراحت گرفتن، دوباره برگشتن. آنطور که مقامات اروپایی گفتند جو جلسه بهتر شده. مقامات اروپایی گفتند که میخوان دوباره با عباس عراقچی دیدار بکنن و این گفتگوها رو پی بگیرن. عباس عراقچی شرط ادامه مذاکرات به ویژه با آمریکا رو متوقف شدن جنگ دانسته است. مشخص نیست تا چه اندازه اصلا ایالات متحده بتواند جلوی بنیامین نتانیاهو رو بگیرد و اصلا بخواهد که این کار رو انجام بدهد. شنیدیم که آقای ترامپ چه گفتش همین لحظات قبل. این رو هم من به شما بگم که مدیر اطلاعات ملی ایالات متحده آمریکا گفته آمریکا اطلاعاتی در اختیار دارد که نشان می‌دهد جمهوری اسلامی در موقعیتی قرار دارد که اگر بخواهد می‌تواند ظرف چند هفته سلاح هسته‌ای تولید کند. او رسانه‌ها را متهم کرده که اظهاراتش در جلسه کمیته سنا در ماه مارس را تحریف کردند. خانم گابارد در آن زمان گفته بود که جامعه اطلاعاتی معتقد نیست ایران در حال ساخت سلاح هسته‌ای است، که حالا این اظهار نظر میگوید که اشتباه نقل قول شده. عرض کنم خدمت شما که مدیر اطلاعات ملی ایالات متحده آمریکا بارها مورد انتقاد رئیس جمهوری آمریکا قرار گرفته و
او منظورم آقای ترامپ گفته بوده که خانم گابارد در مورد نیات ایران اشتباه میکند. در حال از اون مواردی هست که مورد بحث هستش. همچنان در گزارش های دیگری که از اسرائیل به دست میرسد گزارش شده که حملات هوایی در اسرائیل ادامه داشته. منتها ارتش اسرائیل روز شنبه اعلام کرده که نیروی دریایی این کشور از تأسیسات زیرساختی متعلق به حزب الله در نزدیکی یک شهر جنوبی در لبنان اطلاع پیدا کرده و اون رو مورد هدف قرار داده. این حمله یک روز پس از آن صورت گرفت که وزیر خارجه اسرائیل به حزب الله درباره ورود به جنگ میان جمهوری اسلامی و اسرائیل هشدار داد. ارتش اسرائیل در بیانیه شب گذشته خودش گفته که دیشب یکی از ناوهای نیروی دریایی اسرائیل واحدی از تأسیسات زیرساختی تروریستی متعلق به نیروی رضوان حزب الله رو در منطقه ناقوره در جنوب لبنان هدف قرار داده. در این بیانیه همچنین گفته شده که حزب الله از این تأسیسات برای پیش بردن حملات تروریستی علیه غیر نظامیان اسرائیل استفاده می‌کرد. از شب گذشته همینطور خبر آمد که ظاهراً آژیرهای در برخی مناطق اسرائیل روشن شده و ارتش اسرائیلی گفته که یک نیروی هوایی این کشور یک هدف هوایی مشکوک رو رهگیری کرده. این اعلام پس از آن است که آژیر خطر در برخی مناطق در نزدیکی مرز لبنان به علت مشاهده یک پهپاد به صدا درآمده بود. عرض کنم خدمت شما که اگر که دوباره به ایران بازگردیم، به خاطر اینکه می‌خواستم مطمئن باشم که خبرهای مرتبط با اسرائیل رو در فرصت کوتاهی که از ادامه برنامه خدمت شما بگم. امروز قرار هست که عباس عراقچی در استانبول حضور داشته باشه، به استانبول رسیده و قرار هستش که برای شرکت در اجلاس وزرای خارجه سازمان همکاری اسلامی در واقع با همتایان خودش در استانبول دیدار بکنه. گزارش‌ها قاعدتاً باید ملتوف و منعطف و متمرکز باشد ببخشید بر روی آنکه عراقچی و همتایانش از کشورهای اسلامی درباره حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی گفتگو بکنن. به هر حال این سازمان‌های متعلق به کشورهای منطقه به ویژه سازمان همکاری اسلامی فاقد هیچ گونه الزام اجباری هستند. اگر که قطعنامه‌ای صادر بکنن، اگر به تصمیمی برسن، به هر حال ما می‌دونیم کشورهای همسایه ایران از جمله عربستان سعودی، قطر، بحرین، امارات متحده عربی و کویت همگی یک پارچه از حامیان اصلی و متحدان منطقه‌ای ایالات متحده آمریکا هستند. عرض کنم خدمت شما که این نکته بسیار مهمی هست. به هر حال سفرهای عراقچی ادامه داره. دیروز خبرگزاری آلمانی ZDF در گزارشی که از ژنو میفرستاد به یک نکته حیرت آور اشاره کرد و اون نکته حیرت آور این بودش که ظاهراً برای آنکه عباس عراقچی بتواند از آسمان ایران پرواز بکند به اروپا، چون پروازی صورت گرفته بوده، مجبور شدن به نیروی هوایی اسرائیل اطلاع بدن، به خاطر اینکه آسمان اسرائیل به هر حال در اختیار آسمان ایران در اختیار اسرائیل هستش و این از اون نکات حیرت آور بود. ما میدونیم که در طول چند روز گذشته بارها اسرائیلی ها گفتن که حاکمان آسمان ایران هستن. من نمیدونم آیا الان ما میتونیم، برای اینکه من میخوام مفصلا در مورد اهمیت گزارشگران من و تو با شما صحبت بکنم، من نمیدونم آیا ما آگهی گزارشگر رو آماده داریم یا نه که پخش بکنیمش. شماره تلفن گزارشگر رو یادداشت بفرمایید. دو نکته هستش که من میخواستم خدمتتون بدم. نکته اول این که پادکست صبح من و تو 6:30 بامداد هر روز آغاز میشود به وقت بریتانیا، 9 صبح به وقت لندن. همین برنامه از طریق فرستنده های ماهواره ما به سوی ایران هم تکرار میشه و البته از امروز صبح ما آغاز کردیم در پادگیرهای مختلف صدای این برنامه رو همینطور از طریق کانال تلگراممون پخش کردن. یادداشت بفرمایید شماره گزارشگر رو برمیگردیم براتون توضیح میدم. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید. بله، میدونیم که ارتباطات اینترنتی در ایران محدود شده، اطلاع داریم، همه میدونیم. میدونیم که ارتباطات تلفن بین‌الملل هم همین اتفاق براش افتاده، به ویژه برای تماس از خارج از ایران به داخل. بسیار این ارتباطات به سختی اگر تازه صورت میگیره. من همیشه گفتم در طول چند روز گذشته که اگر که میخواید گزارش بفرستید از آنچه که در ایران اتفاق میفته روایت بکنید،
کاری که میتونید بکنید حتی اگر اینترنت قطع هست اینه که شما پیام رو بنویسید و ارسال بکنید، به خاطر اینکه گزارش‌ها حاکی است که دست کم چندین بار در طول روز ممکن است کوتاه اما ارتباطات اینترنتی وصل میشه و به محض اینکه این ارتباطات وصل بشه ممکنه شما حواستون به تلفنتون نباشه. در واقع این پیام ها اتوماتیک ارسال خواهد شد. این یک نکته. نکته دومی که یکی از فیلتر شکن هایی که در ایران داره کار میکنه فیلتر شکن سایفون هستش. بسیاری آشنایی دارید با سایفون. منتهای مراتب خیلی ها صبور نیستن، به خاطر اینکه سایفون اونطور که من از مهندسانش چند وقت پیش سوال کردم، گاهی اوقات وقتی که دکمه اتصال یا کانکت رو میزنید ممکنه مدتی طول بکشه تا ارتباط برقرار بشه. وقتی که مدتی طول میکشه دلیلش این هستش که در واقع سایفون یا اون اپلیکیشن یا برنامه کامپیوتری داره یک معادله ریاضی رو حل میکنه و سعی میکنه یک راهی برای ارتباط برقرار کردن پیدا بکنید. گاهی ممکنه 5 دقیقه حتی شما منتظر بمانید. اما گزارش‌های ما از ایران داشتیم، دیروز کسی به برنامه تلفن کرد که با سایفون امکان ارتباط با اینترنت بین‌المللی وجود دارد. ممکنه سرعتش عالی نباشه اما این ارتباط رو برقرار میکنه که به نظر من مهم هستش. و نکته دیگری که میخواستم خدمت شما بگم این هستش که پادگیرها حالا از امروز دیگه پادکست من و تو رو خواهند داشت در اسپاتیفای. مثلا در ایران میدونم کست باکس بسیار اهمیت داره، میدونم روی تلفن‌های آیفون شما دوست دارید از اپلیکیشن پادکست استفاده کنید. دونه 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 قرار هست این پادکست بامدادی درش قرار بگیره و این امکان رو به لطف امکانات فنی داریم برقرار میکنیم. اجازه بدید من دارم تلویزیون حکومت رو نگاه میکنم که تصویری داره نشون میده که درخواست جلسه ویژه کرده بود عباس عراقچی برای حضور و تشکیل اجلاس سازمان همکاری‌های اسلامی و امیدوار هستش که بیانیه صادر بکنن. یعنی حکومت دل بسته به بیانیه که اجلاس سازمان همکاری‌های اسلامی علیه اسرائیل صادر بکنه. ببینیم داره چی میگه. این تصویر همین حالا به دست ما رسیده. اجلاس وزرای خارجه سازمان همکاری اسلامی هست که از قبل طراحی شده بود، برنامه‌ریزی شده بود که در این تاریخ برگزار بشه. خب با پیش اومدن مسائل اخیر و مخال تجاوزی که رژیم صهیونیستی انجام داد، ما درخواست کردیم که یک جلسه ویژه در رابطه با این موضوع برگزار بشه که پذیرفته شد و این جلسه تشکیل خواهد شد و امیدوار هستیم که بیانیه خیلی خوب و محکمی در محکومیت این تجاوز صادر بشه انشالله. خب من از این فرصت استفاده خواهم کرد و ملاقات‌های جانبی رو با وزرای خارجه که شرکت می‌کنند خواهم داشت. با بسیاری از وزرا تنظیم شده از قبل و همینطور با دبیر کل سازمان همکاری اسلامی و دیدارهای دیگری که خواهیم داشت. فکر می‌کنم جلسه هم دیداری هم با رئیس جمهور محترم ترکیه تنظیم شده که زمانش رو خواهیم دانست و شرکت خواهیم کرد و به هر حال از این فرصت استفاده میکنیم که صدای مظلومیت و حقانیت مردم ایران شنیده بشه، از دفاع مشروع ما رو بیان بکنیم برای همه و اصول مواضع خودمون رو انشالله تشریح بکنیم. به نظرم فرصت خوبی هست انشالله. سخنرانی خواهیم داشت فردا؟ بله حتما، هم در جلسه اصلی اجلاس و هم در جلسه که مربوط به ایران هست. بله، آنچه که دیدید عباس عراقچی بود. روزنامه‌های چاپ تهران رو هم براتون مرور خواهم کرد. من دارم میبینم که مهر نیوز خبرگزاری متعلق به سازمان تبلیغات اسلامی حکومت ویدیویی منتشر کرده. نمیدونم آیا این ویدیو رو هم آماده داریم. این ویدیو تازه به دست ما رسیده که تیتری که زده است این است که اصلا یعنی حیرت آوره. تیترش رو براتون بخونم، فکر کنم خودتون دستتون بیاد ماجرا چیه. که بازگشت مردم از تعطیلات تابستانی، نگاه بکنید. همونطور که مشاهده میکنید لحظه به لحظه بر تعداد خانواده‌هایی که دارن به سمت شهر تهران برمیگردن افزوده میشه. همونطور که مشاهده میکنید اینجا ورودی تهران از سمت اتوبان قم به تهرانه و عزیزان دارن برمیگردن تا یک هفته پر انرژی رو با آرامش خاطر شروع کنن و مشغول فعالیت‌های روزمره خودشون بشن. با مهر همراه باشید. خانواده مسافرت تشریف داشتید دارید برمیگردید؟ سر خط شهیدان.
از کجا؟ همین بابا اسلام شهر. ما شک نکردیم شهر خودتون. بریم نه نمیترسیم. وقتی تو مسافرت تعطیلات همیشه پنجشنبه جمعه میریم. آن تعطیلات با خیال راحت هم با خیال راحت از هیچی هم نمیترسیم. به کوری اسرائیل و دشمنا داریم میریم سر خونه زندگیمون. نه ما کلا تهران مونده بودیم، فقط دیشب رفتیم به مالزم سر بزنید اسلام شهر. باور کن آیم که تهران رفتم برای فرار نرفتن، 2-3 روز تعطیلی بوده شاید رفتن خوش بگذرونن. ما دیگه سپاه پاسداران هست دیگه، ما هیچ غم و غصه‌ای نداریم. همون که از آقا گفت دیگه، ما ان شاءالله اسرائیل نابود میشه و امید حضرت زهرا، خون فلسطینیان پایمال نمیشه. همون آرم سپاهی وعده والله ما اسطت من قوه، فقط بزنن یه ذره جگر ما خنک شه. همین. همه مغازه‌ها باز بودن، همه فروشگاه‌ها باز بودن، خدا شاهده همه چی بود نونوایی‌ها، خدا شاهده هیچ نگرانی اصلا نداشتیم. از همه چی مطمئنیم که پیروزیم و یه تو دهنی بزرگ به اسرائیل که هیچ از مردم ایران نمیترسن. حتی بچه‌ها ببین ما اسرائیل چجوری زد میگه پوف، یعنی ما هیچی نمیترسیم. ما هم به نظاممون هم به نیروهامون ایمان کامل داریم. فردا سر در حالی که گزارش‌هایی که همین دیروز از تهران می‌آمد، خیابان‌ها خلوت، هیچ کس در شهر نبود، هیچ کس که البته اغراق از شهر 14-15 میلیونی، اما تعداد کمی در شهر مانده بودند، تعداد بسیاری رفته بودند. در حالی که گزارش‌ها از نقاط مختلف تهران حاکی از ادامه حملات هوایی هست، در حالی که حکومت در برآورده کردن نیازهای ابتدایی در حین یک حمله هوایی مثل آژیر خطر، مثل هشدار حمله هوایی، مثل تشخیص دادن یک حمله هوایی در مونده، این گزارش خبرگزاری مهر واقعا تبلیغاتی، یعنی به هر حال ما گزارش ها رو داشتیم که چقدر لحن رسانه ها که همیشه البته تبلیغاتی بود تبلیغاتی تر شده. اما اجازه بدید یک نگاهی بسیار کوتاه هم بندازیم به روزنامه های امروز چاپ تهران. روزنامه آرمان ملی که یک روزنامه اصلاح طلب هست به اصطلاح، محور تبلیغات رو گذاشته است بر آنچه که دیروز اتفاق افتاده، نمایش نماز جمعه در سراسر ایران، آخرالزمان اسرائیل. روزنامه عصر قانون این تیتر رو برای خودش انتخاب کرده. مردم سالاری روزنامه اصلاح طلب، آخرین تلاش برای نجات دیپلماسی. در حال آنچه هست که این روزنامه تیتر کرده و روزنامه‌های محلی هم آذربایجان امثال هم همینطور اقتصاد آینده جنگ تا پیروزی رو برای خودش تیتر کرده. و بله به هر حال من همینطور دارم روزنامه‌ها رو که نگاه میکنم، یک پارچه همگی تمرکزشان بر تکرار تبلیغاتی است که بله اقتصاد کیش رو هم داریم میبینیم، دوباره سرآمد رو داریم میبینیم که ایست صنعت انرژی اسرائیل که به هر حال اشاره است به حمله‌ای که خبر نداریم چطور کجا انجام شده است اصلا، و تشدید بحران بیکاری، التهاب تازه در بازار خودرو، اینها اقتصاد ملی هستش که این رو گزارش کرده. سعی میکنن از یک سو جو رو آرام نشان بدهند و عادی، از سوی دیگر جو رو متحد و همدل، و از سوی دیگر سعی میکنن گزارش‌های مرتبط با حملات جمهوری اسلامی به اسرائیل رو نشون بدن. دیروز این خانم سحر امامی، همون گوینده معروفی که در تلویزیون خبر اجرا میکرد و وقتی که خبرها داشت اجرا میشد داشت اسرائیل رو تهدید میکرد و سعی میکرد بسیار خودش رو شجاع نشون بده، بمب خورد، موشک خورد، هرچی که خورد، از استودیو رفت بیرون. دیروز یک توییت این خانم منتشر کرده و یک تصویر ویدیویی رو منتشر کرده از تل‌آویو که کاربران تشخیص داده بودن که این تصویر ساخته AI یا هوش مصنوعی هست. ظاهرا این خانم امامی که به هر حال بلندگوی تبلیغاتی حکومت هستند، زمان جنگ است، تلویزیون حکومت اسلامی است و باید تبلیغ بکنن که میکنن. خودش هم تبلیغای خودش رو باور کرده، چون تصویر رو اگر که 2 بار نگاه میکردید، اولا مشخص بود که مونتاژ شده و دوما محصول هوش مصنوعی بودن. این روزها به نظر من خیلی ها نگاه میکنن، میفهمن، شک میکنن، چک میکنن. به هر حال نکرده بود یا کرده بود روی توییتر منتشر کرده بود که اسباب خنده بسیاری شده بود. به هر حال بسیار سپاسگزارم از همه شما که تا این لحظه با ما بودید. ساعت به وقت بریتانیا
در هنگام پخش زنده این برنامه کمی از 7 صبح گذشته. اگر که بیننده تکرار این برنامه از طریق فرستنده‌های ماهواره ما هستید و یا از طریق پادکست، امیدوارم روز بسیار خوبی را آغاز کرده باشید. پخش زنده برنامه‌های تلویزیون من تا از ساعت 11 بامداد به وقت لندن، 1:30 بامداد به وقت تهران آغاز خواهد شد با پخش آخرین خبرهای مرتبط با ایران و آنچه که در ایران می‌گذرد. تا آن زمان روز و شب بر همه شما خوش. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.